سلام عرض احترام، میلاد رضایی هستم و اینجا کانال شهر خورشید هست. خیلی خوشحالم که در خدمت شما دوستان عزیز هستیم. موضوع تحلیل امروز بررسی یکی از پیچیده ترین جنگ های قرن 21 در اروپا هست. جنگ روسیه و اوکراین. در این تحلیل میخوایم به طور کامل و تخصصی دلایل، روش‌ها و پیامدهای استراتژی روسیه رو در این جنگ فرسایشی بررسی کنیم. پس با دقت گوش کنین تا درک کاملی از پشت صحنه تحولات اوکراین داشته باشید. بعد از حملات ابتدایی جنگ، روسیه فهمید که در تله جنگ نیابتی آمریکا افتاده. روسیه اگر می‌خواست به صورت همه جانبه به جنگ ادامه بده، به سرعت به سمت یک فروپاشی سنگین نظامی می‌رفت. به همین دلیل یک عقب نشینی انجام داد و تغییرات گسترده‌ای رو آغاز کرد. روسیه تصمیم گرفت به جای حملات سریع و مستقیم به سراغ مدل کلاسیک جنگ‌های فرسایشی بره. روشی که ریشه در آموزه‌های نظامی شوروی از زمان دو جنگ جهانی سابق داره. در این روش هدف نه تصرف سریع زمین بلکه تحلیل تدریجی ارتش دشمنه. یعنی روسیه با ایجاد جبهه‌های ممتد اوکراین رو وادار کرد که نیروهاش رو وارد میدانهای نبرد سنگین کنه و به مرور زمان این نیروها رو مستهلک و نابود کرد. آمارهای معتبر میگن که روسیه موفق شده بیش از 1,000,000 نیروی اوکراینی رو از چرخه جنگ خارج کنه. در کنار این، روسیه در داخل کشورش هم دست به تغییرات اساسی زد. ساختار دولت و اقتصاد به سمت مدل اقتصاد جنگی رفت. صنایع نظامی توسعه پیدا کرد، خطوط تولید جدید راه اندازی شد و تولید تسلیحات به ویژه پهپادهای انتحاری و تجهیزات ضد پهپاد به شدت افزایش پیدا کرد. نکته مهم اینه که روسیه از تجربه دوران شوروی استفاده کرد، اما با یک تفاوت بزرگ. این بار از حمایت اقتصادی چین، هند، ایران و برخی از کشورهای حاشیه خلیج فارس، آفریقا و حتی آمریکای لاتین بهره گرفت و تونست تحریم‌های غرب رو تا حد زیادی بی‌اثر کنه. در بخش جنگ سخت هم نقطه اوج تغییرات نظامی روسیه نبرد پهپادیه. در ابتدا اوکراین و ناتو با تکیه بر پهپادهای FPV و انتحاری سعی کردند با اجرای سیاست زمین سوخته پیشروی روسیه رو متوقف کنند. تصور اونا این بود که با قفل کردن خطوط مقدم با شبکه‌های پهپادی روسیه دیگه نمیتونه پیشروی کنه. اما روسیه واکنش نشون داد. در مدت کوتاهی سامانه‌های ضد پهپاد توسعه داد، پهپادهای انتحاری ایران رو به کار گرفت و بعد پهپادهای مونتاژ خودش رو به تولید انبوه رسوند و در نهایت با شکار تیم‌های اپراتور پهپادهای اوکراینی این دکترین رو شکست داد. حملات به خطوط تولید و ذخیره پهپادهای اوکراین هم باعث شد که قدرت پهپادی اوکراین به شکل محسوسی کاهش پیدا کنه. با شکست دفاع کلاسیک، ارتش اوکراین مجبور شد از تاکتیک‌های زیرزمینی استفاده کنه. یعنی استقرار نیروها در سنگرهای پراکنده، ساخت تونل‌های زیرزمینی و دفاع موضعی به سبک جنگ جهانی اول تا در مقابل روسیه بایسته. هدف اونها این بود که با مقاومت‌های تیمی و پراکنده زمان دفاع رو طولانی‌تر کنن. اما این روش باعث فرسایش شدید نیروهای انسانی و افزایش تلفات شد. نکته مهم اینجاست که هدف نهایی روسیه دیگه مثل قبل تصرف فوری شهرهای بزرگ مثل کیف و اودسا نیست. روسیه به دنبال نابودی کامل ظرفیت نظامی و اقتصادی اوکراینه. حملات مستمر به کارخانه‌ها، انبارهای مهمات، خطوط راه‌آهن و زیرساخت‌های صنعتی دقیقاً برای همین هدف انجام میشه. وقتی که ارتش اوکراین تهدیل بره و ظرفیت دفاعیش از بین بره، تصرف شهرها برای روسیه با کمترین هزینه ممکن انجام خواهد شد. حالا باید به آینده این جنگ نگاه کنیم. اگر مسیر فعلی ادامه پیدا کنه، ارتش اوکراین در یک بازه زمانی 12 تا 18 ماهی آینده با فروپاشی کامل روبرو خواهد شد. البته ناتو برای تغییر مسیر جنگ احتمالاً حملاتی به کریم یا حتی خاک روسیه انجام میده. اما روسیه تا امروز تونسته با توسعه خطوط تولید و حفظ برتری تاکتیکی وضعیت جبهه رو به نفع خودش تثبیت کنه. و اما بخش بسیار مهم تحلیل امروز،
پیامدهای ژئوپلیتیکی این جنگ برای اروپا است. باید توجه کنیم که اروپا برخلاف آمریکا به شدت به سرنوشت و نتایج این جنگ وابسته است. کشورهای اروپایی الان با بحران انرژی مواجه شدند. قیمت گاز و نفت افزایش پیدا کرده و صنایع انرژی در آلمان، فرانسه و ایتالیا آسیب اساسی دیدند. کاهش واردات انرژی از روسیه باعث شده که بسیاری از کارخانه‌های اروپایی یا تعطیل بشن یا با ظرفیت پایین فعالیت کنند. این موضوع میتونه در بلند مدت موقعیت اقتصادی اروپا رو در جهان تضعیف کنه. از سوی دیگه اروپا الان با بحران نظامی هم روبرو شده. ذخایر تسلیحاتی کشورهای اروپایی برای حمایت از اوکراین مصرف شده و صنایع نظامی اروپا ظرفیت جایگزینی سریع این ذخایر رو نداره. همین موضوع باعث افزایش وابستگی نظامی اروپا به آمریکا شده. به عبارت دیگه اروپا بار دیگه زیر چتر نظامی ایالات متحده قرار گرفته. در این شرایط اگر روسیه در جنگ موفق بشه، کل نظم امنیتی اروپا دچار تعطیل خواهد شد. کشورهای اروپای شرقی مثل لهستان و کشورهای بالتیک در هراس از نفوذ نظامی روسیه درخواست استقرار پایگاه‌های بیشتر ناتو رو مطرح می‌کنند. اما در غرب اروپا زمزمه‌هایی از بازنگری در روابط با روسیه به گوش میرسه، چون تداوم جنگ به طور مستقیم به ضرر اقتصاد و امنیت اروپا تمام شده. اما بخش پایانی تحلیل مقایسه این جنگ با جنگ جهانی دوم. در اون زمان آلمان نازی هم تصور میکرد که میتونه با حملات برق‌آسا اتحاد جماهیر شوروی رو شکست بده. اما ورود شوروی به جنگ فرسایشی و بهره‌گیری از عمق سرزمینی و منابع صنعتی موجب شکست آلمان شد. امروز روسیه همون الگو رو با شرایط جدید در طرف مقابل تکرار میکنه. روسیه به جای پیشروی سریع، تمرکز بر فرسایش دشمن، استفاده از ظرفیت صنعتی و مدیریت اقتصادی در شرایط تحریم رو سرلوحه کار خودش قرار داده. از طرف دیگه غرب هم مثل دوران جنگ جهانی دوم با ارسال تسلیحات و کمک‌های مالی تلاش داره جبهه مقابل روسیه رو تقویت کنه. اما با این تفاوت که امروز دیگه آمریکا و اروپا اون ظرفیت صنعتی عظیم دوران جنگ جهانی رو ندارن و این موضوع محدودیت‌های راهبردی جدی براشون ایجاد کرده. در نهایت جنگ اوکراین نشون داد که ترکیب فناوری‌های جدید مثل پهپادها و جنگ سایبری با مدل‌های کلاسیک جنگ‌های فرسایشی میتونه شکل آینده جنگ‌های بزرگ رو تعیین کنه. در این نبرد زمان و ظرفیت صنعتی تعیین کننده واقعی پیروزی خواهند بود. خب این بود تحلیل امروز ما. امیدوارم با این توضیحات درک روشن‌تری از پشت صحنه جنگ اوکراین و پیامدهای جهانیون پیدا کرده باشید. امیدوارم از این تحلیل لذت برده باشید. لطفاً یادتون نره که کانال ما رو دنبال کنین، دکمه زنگوله رو بزنین و ما رو به دوستانتون هم معرفی کنین. حمایت‌های شما دوستان گرامی میتونه تأثیر خیلی زیادی در ادامه کار کانال داشته باشه. به زودی شاهد افزایش کیفیت بخش‌های مختلف تحلیل هامون هم خواهیم بود. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.